وزدني إيمانا من قلبي الحيران ناديت يا منان وأمرني بالغفران وزدني إيمانا ذنبي تعلاني للذل أردني ذنبي تعلاني. استاد سلیمانی عزیز، میشه برای ما بگویید که اسمای الله متعال تعدادشان چقدر است؟ شما اشارات کردین که در قرآن کریم هیچ صفحه‌ای نیست که مگر در آن ذکری از اسما و صفات الله متعال شده وارد شده است. آیا تعداد معینی دارد؟ اگر دارد چقدر هست؟ الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله. درباره تعداد نام‌های الله متعال روایت رو در صحیحین امام بخاری و امام مسلم با سند خودشون از رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل می‌کنن که فرمودن که ان لله 99 اسما 100 الا واحده فمن احصاها دخل الجنه او کما قال علیه الصلاة و السلام. در این روایت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که 99 اسم هست برای الله متعال، 100 منهای یک، تاکید باز برای این چیز که اگر کسی این رو حق این اسمها رو ادا بکنه، احصاها درباره این باز یعنی خوب بفهمه، خوب بشناسه، خوب عمل بکنه، محتواش رو در زندگیش پیاده بکنه، داخل الجنه، وارد بهشت میشه. درست. برخی از این روایت این گونه برداشت کردن که اسمهای الله متعال 99 تاست، یعنی منحصر در همین عدد، منحصر بر همین 99 تا است و این برداشت از این روایت برداشت نامناسبی است. درست. و برداشت دقیقی نیست. درست. به چند دلیل. یکی از دلایل اینه که ما در روایت‌های دیگه از رسول صلی الله علیه و سلم در قرآن کریم که اشاره به این موضوع نشده. درست. ما الان وقتی که صحبت از اسما و صفات می‌کنیم در قرآن کریم به تعداد خود تعدادش معین نشده. درست. اما در روایت‌ها در این روایتی که اشاره کردیم 99 ذکر شده که برداشت از این روایت مناسب نیست، که فقط منحصرش بکنیم به 99. منحصر دانستن مناسب نیست. منحصر دانستنش در 99 مناسب نیست. چرا رو الان داشتیم ذکر می‌کردیم که یکی از دلایل منحصر دانستنش درست نیست این است که در روایت‌های دیگر رسول صلی الله علیه و سلم، روایت‌های صحیح، باز در دعای رسول صلی الله علیه و سلم می‌بینیم که مثلا در یک دعا فرمود که اللهم انی، اینو در روایت بخاری ما داریم، باز که اللهم انی، در روایت مسلم اللهم انی اعوذ بک، اللهم انی اعوذ برضاک من سخطک و بمعافاتك من عقوبتك و بك منك لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. پروردگار من پناه میبرم به رضای شما در مقابل خشمت و به بخشش و رحمتت در مقابل گرفت و عذابت، و پناه میبرم به تو از خودت. لا احصي ثناء عليك، من نمیتونم ثنا و حمد شما رو بشمارم و حقش رو ادا بکنم، خودت همون گونه‌ای که خود رو معرفی کردی بهتر. یکی این. بعد دوم در روایت دیگری باز رسول صلی الله علیه و سلم در دعا فرمودن اللهم انی اسألک بكل اسم هو لك، من تو رو میخوانم بار الله به هر اسمی که شایسته توست. درست. سمیت به نفسک، آن اسمهایی که خود آن نام رو برای خود برگزیدی، او انزلته فی کتابک، یا نامهایی که در قرآن ذکر کردی، او علمته احدا من خلقک، یا او رو آموزش دادی و تعلیم دادی به یک فردی از خلقت، به یکی از مخلوقینت، او استأثرت به فی علم الغیب عندک، یا آن نامهایی که نزد خود نگه داشته ای در علم غیبت. درست. این اشاره به چی داره؟ که اسما، یک عده از اسما در قرآن ذکر شده، عده از اسما در غیر قرآن به اولیای الله متعال داده شده و انبیا، و یک عده دیگر از اسما در علم غیب نزد الله متعال است که کسی اون رو نمیدونه جز خود الله متعال. پس از این روایت ها ما اینجوری برداشت میکنیم که انحصار 99 تا مناسب نیست. اما خود روایت اول بخاری که ذکر کردیم که اسمها 99 تا الله متعال 99 نام دارد که اگر کسی حق اونها رو ادا بکنه بهشت میره، اونجا مراد انحصار در 99 نیست. بله. مثل این که من میگم آقا من 99 ریال 99 هزار آماده کردم برای مثلا صدقه دادن، این بی معنی نیست که من فقط 99 هزار دارم، من 99 نیار دارم، اما این رو برای این مورد انتخاب کردم. درست.
اون روایت اشاره به این داره که از بین اسماء و صفات الله متعال، از بین اسماء الله متعال 99 اسم هستن که اگر این 99 اسم رو کسی بفهمه خوب و مفهومش رو ادا بکنه، مقتضیاتش و واجباتش عمل بکنه و این رو در تقرب به الله متعال اونگونه که حقش استفاده بکنه، این شخص واجب میشه براش بهشت. یعنی این 99 اسم صفت این ویژگی رو دارن که بهشت رو برای این شخص واجب میکنن. درست. از بین تمام اسمهای الله متعال، اسمای الله متعال که ما تعدادش برای ما مشخص نیست، اما میتونیم بگیم که آنچه که در کتاب و سنت برای ما ذکر شده تا حدودی محدود هست. یعنی میتونیم ما اون چیزی که ما به حال در کل مشخص نیست تعدادش برای ما، اما آنچه که در کتاب و سنت صحیح برای ما ذکر شده میتونیم اون رو میتونیم جمع بکنیم حدوداً بشماریم که چقدر تعداد پیش ما هست، اما این بی معنا نیست که همش اینه. منحصر به این ندانیم. ما یک بخشش پیش ما هست که اونهایی که در کتاب و سنت ذکر شده و اما منحصر به این 99 تا نیست. انبیای قبلی بیشتره. به انبیای قبلی شاید بعضی اسماش الله متعال معرفی کرده باشه که به ما نرسیده حتی. این روایت رسول صلی الله علیه و سلم اشاره به این داره که یعنی برخی از اسماء صفات الله احد من خلقك او استأثرت به فی علم الغیب عندك، یعنی آنچه که نزد خود نگه داشتی و کسی اطلاع ندادی از اون. پس اسماء و صفات الله متعال منحصر به 99 نیست، برخلاف آنچه که ذکر میشه که 99 اسم هست اما منحصر به 99 نیست. و در بین اینها خب طبیعتا این 99 اسم یک ویژگی خاص خودشون رو دارن که باز درباره همین 99 اسم هم باز رسول صلی الله علیه و سلم در روایت صحیحی که همه رو پشت سر هم ذکر کرده باشن ذکر نشده که یعنی این 99 اسم این روایتایی هم که در این باب ذکر شده دربارش قیل و قالی هست. اما ما در این باب باز بیشتر صحبت خواهیم کرد در بحث داخل شدن در اسماء و صفات. اما در بخش دوم سوال که فرمودید چند قسم دارن اسماء و صفات، درباره تعدادشون که عرض کردیم پس تعدادشون مشخص نیست، دقیق محدود نیست، ولی آنچه که در کتاب و سنت صحیح برای ما ذکر شده قابل شمارش هست. اما با توجه به خب به هر حال بعضی وقتا یک روایتی شاید اسمی در اون ذکر شده که خود روایت نزد بعضی صحیح است، نزد بعضی در سندش روایت است، باز هم دقیق نمیتونیم بگیم که اینقدر حتما همین قدر است که ثابت شده در کتاب و سنت و بیشتر از این ثابت نشد. درست. اما در خود اسمایی که ثابت هست در کتاب الله و سنت صحیح رسول صلی الله علیه و سلم، در باب این اسمها ما می‌بینیم که چند دسته هستند. اسمایی که اینجا ذکر شدن اسمای الله متعال، درست. اسمهایی هستند که دلالت بر ذات میکنن. اینها اسمهایی هستند که ما اینها رو میگیم که این اسمها، ما این رو هم ذکر کردیم که اسمهایی هستند که هر اسم متضمن یک صفتی است. بله. و این صفت یک صفت ذاتی است برای الله متعال. مثلا ما اسمی داریم مثل علیم، مثل قدیر، مثل سمیع، السمیع، العلیم، القدیر، البصیر، العزیز، الحکیم، القوی. اینها اسمهایی هستند که اینها دلالت بر چی میکنن؟ بر ثبوت یک فعل میکنن. درست. اینها الله متعال همیشه اینطوری بوده و هست. درست. الله متعال این صفات الله متعال هست. اینها این رو ما بهش میگیم صفات ذاتی. درست. و ما یک صفاتی داریم اسم صفات فعلی که اونها تحت مشیت الله متعال هست، مثل عفو، مثل غفور، مثل رزاق، مثل خالق، مثل رحیم. یعنی چی؟ یعنی این صفت رازق که دلالت بر رزق میکنه، این رزق رو الله متعال هر لحظه که بخواد میده. یعنی این صفت هر لحظه که الله متعال بخواد این صفت فعل خودش رو نشون میده. و همچنین در صفاتی که ذکر کردیم نمونه هایش رو صفت خالق، صفت عفو، صفت رحیم، صفت رحمان، اینها صفاتی هستن که در این باب ذکر میشن. صفاتی ما داریم دسته سوم صفات، اسماء و صفات، و این اسما که اسمهایی هستن که دلالت بر تقدیس و تنزیه الله متعال میکنن از هر عیب و هر گونه نقص. درست. و مثل صفت السلام که اصلا خود اسم دلالت میکنه بر پاکی و نقص و خالی بودن از هر گونه نقص و عیب. و یا کلمه القدوس، اسم القدوس، و القدوس دلالت میکنه بر تقدس و تنزیه از هر گونه ضعف و عیب. و قسم دیگری از اسماء و صفات هستن که اینها چند معنی رو در بر میگیرن، تنها یعنی یک صفت رو در بر نمیگیرن. اونجوری که مثلا القوی دلالت بر قدرت کامل و مطلق میکنه، صفت مجید، المجید مثلا مجموعه ای از صفات رو باز در کنار هم جمع میکنه. ما این هم قسم چهارم صفات، این قسم چهارم صفات است که ما اینو دسته‌بندی میکنیم، صفات الله متعال رو. و علمای به هر حال محدثین اهل سنت و علمای بزرگوار اهل سنت، ائمه اهل سنت، اینها رو تقسیم بندی کردن به اعتبار افعالی که ما از این صفات میبینیم و از قدرت الله متعال.
وگرنه همه اینها باز برمیگرده به الله متعال. همه اینها اسمای الله متعال هست و همه اینها صفات الله متعال هست. من قلبي الحيران ناديت يا منان أغمرني بالغفران وزدني إيمانا. من قلبي الحيران ناديت يا منان أغمرني بالغفران وزدني إيمانا. ذنبي تعلاني للذل أرداني. ذنبي تعلاني